کریمه آل عبایی جون و دل مایی، عالم میدونن که زینب امام رضایی. کریمه جون و دل مایی، عالم میدونن که زینب. باریکلا بگو کریمه آل عبایی جون و دل، عالم میدونن که زینب. کریمه آل عبایی جون و دل. یکی از تقاضاهایی که من دارم امروز به احترام حضرت فاطمه معصومه سلام الله علیها، ما دو تا قتلی داریم، یکی در این زندان، یکی در زندان‌های تهران یا رجای شهر. یکی از شاکی‌ها ذاکر حضرت معصومه است، یک عمر برای حضرت خونده و برای ما امروز میخوایم ازش تقاضا کنیم در جمع شما، در جمع خانمان حضرت فاطمه معصومه سلام الله علیها تقاضا کنیم، التماسش کنیم به احترام این کلمه. با اینکه زندانی اینجا نیست ولی انسانه، اشتباه کرده، شاید من مثل شما دعایی کرده، قطعا هم همینطور بوده. این ایام متوسل شده به حضرت کریمه اهل بیت و برادرش امام رضا علیه السلام. امروز روز ولادت با سعادت این کریمه اهل بیت. تا آقای کمالیان به من گفت فوراً بلند شدم اومدم، گفتیم برید خونه، از اینجا بهتر به احترام کریمه اهل بیت من از این بزرگوار حاضر دست شما را ببوسم. اگر مصلحت دونست که انشاءالله رضایت بدید به خاطر ایشون نکسید. ممنونم. بازم صلوات برای سلامتی خودش و خانواده خودش. یادگاری همیشه از سنگ قبر حضرت، اینم یادگاری حضرت باشه. برای سلامتی خودتون، آزادی خودتون، سلامتی اینجا مسئولین کشوری و لشکری، به ویژه سلامتی مقام معظم رهبری، این عزیزان هر حاجتی دارم به احترام این پرچم خواهر دوست داشتنی علی بن موسی رضا، یه صلوات امام رضا بسند خط بزنید.